28 دکبر نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان و تشکیلات مؤسسه‌های ولایتی در کاخ فرهنگ و مرکز اطلاعاتی شهر باختر پیام نوبتی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی که توسط شبکه‌های تلویزیونی و رادیویی مستقیما پخش گردید دست از جمعانه تماشا نمودند. مورد و ذکر است که پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان فراگیر سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی مملکت را برای دوره‌های آینده معین نموده اوید به پیشبرد منفعت‌های سیاسی خارجی و تامین پیشرفت ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی، صنعت، انرژتیکا، راه و نقلیات، امنیت و مدافعت، رشد علم و معارف، حس اجتماعی اهالی، جوانان، ورزش و سیاحت وظیفه‌های مشخص به میان گذاشتند. در پرتو پیام وزارت و کمیته‌ها ساحه‌های مختلف اقتصادی اجتماعی جمهوری صاحبکاران و تمام مردم جمهوری نقش و وظیفه‌های نوبتی و آینده خود را مطابق به هدف‌های سیاسی داخلی و خارجی کشور را براه مانده عملی می‌نمایند. پیشوای ملت ضمن ارائه پیام نوبتی خود قید داشتند که از 1 ایون سال 2024 معاش کارمندان مقامات دولتی، مؤسسه‌های بودجتی اینچنین استپندیه‌ها 40% زیاد کرده شود. از 1 ینور سال 2024 باشد مزد مهنت عملکننده خدمتچیان حربی کارمندان مقامات حفظ حقوق 40% زیاد کرده شود. ببینید که غمخواری پیشوای معظم ملت را که قریب در همه سطح چه نفقه‌خوران، چه زیایان، چه کارمندان نظامی و دیگر زینه‌ها را همه با نفقه‌های بلند یعنی پیشنهاد از 30 تا 40% که این باعث افتخار است و این چنین درباره تعلیم و تربیت، درباره تندرستی و هدایت کرده که برای چه مردم تاجیک 100 سال عمر نبود، چون که همه شرایط هم امکانات است و تنها برای این باید ما زحمت اهلانه کنیم، زحمت کنیم که به زندگی شایسته رسیم. و من اندیشه میکنم این اندرز و پند که امروز برای مردم ارائه شد مردم را باز هم برای با الهام آورد و برای رشد و پیشرفت جمهوری تاجیکستان همه ارزنده خود را میگذارم. سرور دولت ضمن سخنرانی تاکید کردند که ما باید از استقلال و آزادی و صاحب وطن و صاحب دولتی شکرانه کنیم. شکرانه وطن صاحب اختیار محبوبمان را بجا آوریم، آن را صدقاً دوست داریم، به دولت صاحب استقلالمان صادق باشیم. همه سعی و تلاش خود را به خاطر پیشرفت و نیرومند گردانیدن آن در عرصه بین المللی باز هم بلند برداشتن نفوذ و اعتبار تاجیکستان عزیزمان روانه نماییم. واقعا پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تمام سمت‌های فعالیت مردم کشور را فرا گرفته برای هر یک ما راهنمای اساسی زندگی محسوب می‌یابد. نبی جان سید ابرار عبدالله ریایوف، شهر باختر، روزنامه ختلان.